بعد از 1.5 سال دوباره برگشتیم به آمریکای جنوبی و ایمان اومدیم کشور زیبای پرو. اینجا هم شهر لیماست. شهر لیما پایتخت خوراکی کل قاره آمریکا حساب میشه و این ناحیه پایتخت فرهنگ، تاریخ و تمدن کل قاره آمریکاست و یکی از قدیمی ترین تمدن‌های دنیا رو داره. حتی به روایتی میشه گفتش که قدیمی ترین تمدن دنیاست که توی این ویدیو توضیح میدیم چرا. بریم با این شهر فوق‌العاده زیبا آشنا شیم که تبدیل شده به یکی از شهرهای مورد علاقه ما توی دنیا. ضمناً اینجا یکی از بزرگترین و پرجمعیت‌ترین شهرهای قاره آمریکاست. از نظر اندازه با شهرهای مثل نیویورک و مکزیکو سیتی قابل مقایسه است. لازم چون که اینجا به عنوان پایتخت خوراکی‌ها توی کل قاره آمریکا شناخته شده، قراره یه ولاگ جدا براتون داشته باشیم که فقط اختصاصش بدیم به خوراکی‌های پرو و این شهر لیما. با ما همراه باشید که یکی از زیباترین شهرهایی که تا حالا رفتیم و با هم دیگه ببینیم، با فرهنگ و تاریخ کهن اینجا آشنا بشیم و در ادامه سفر میریم سمت ماچو پیچو که جز عجایب هفتگانه دنیاست و با داستان‌های سحرآمیز اونجا هم آشنا بشیم. من نیکا هستم. من حسین. از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. عیسی مسیح و زن و بچه‌ش هم اینجان. مگه زن و بچه داشت عیسی مسیح؟ پاروکیا لا ویرخن ملیگروسا. ملیگروساشو درست بود؟ هرچی هم گفتیم بابا تو کانالمون نشونتون میدیم، گفتش که نه خیلی هم میان تو کانالشون نشونمون میدن. همه هست کردم. اینا قیافه‌های بچه‌ها رو ببینید. ساعت 3:06 است. ادعای پرو از ادعای مکزیک خیلی قوی تره برای داشتن قدیمی ترین تمدن قاره آمریکا. برگ که از کوکائین درست میکنن ولی اینجا توی پرو این کاملا قانونیه. هرچی میگذره همینجوری این رنگاش پررنگتر و قشنگتر میشه. واقعا حیرت انگیز زیبایی اینجا. چه ترافیکی بود تا برسیم اینجا، بعد رسیدیم اینجا چه قلقله‌ایه. یعنی الان داریم لیمای شلوغ واقعی رو میبینیم. چی داره میزنه این؟ وای وای. خب عکسش هم چک کردیم. جدی ایشون حوزه خری رئیس جمهور پروه. همین الان پاسپورت چک رو رد کردیم و وارد کشور پرو شدیم. کشور 70م من. بچه‌ها پرواز خوب بود؟ خیلی خوشحالیم. قراره با یه سری از همراه‌های پیج اینستامون باشیم بریم سفر پرو. خیلی ببینیم که این سفرمون به چه شکل خواهد بود. در ضمن نوید و پروانه هم از فلوریدا اومدن الی، از الی با هم پرواز کردیم. واسه همین دیگه از اول سفر با همیم. اینجا هم دیگه منتظریم اوبرمون بیاد و بریم سمت دفتر گوگل، اولین مقصدمون توی این کشور. هوا عالیه، فقط یکم ابریه. اونم فدا سرش. آره فدا سرش. که الان داریم از منطقه فقیرنشینش رد میشیم. Cuando yo empecé a tocar mi acordeón, no tenía nadie que me enseñara. Compraba yo mis discos en la segunda, escuchaba a los maestros por si me guiaban. Son los compositores que yo quiero tanto, los que abrieron las puertas para cantar mi llanto. Y ahora que no están, les canto con gusto, que sepan que su ejemplo se quedó en el mundo. Muchas gracias. اومد ما رو محله سن ایسیدرو پیاده کرد که محله خیلی با کلاس لیما به حساب میاد و دفتر گوگل رو گذاشتن اینجا. ببین چقدر خوشگله، ساختمانش دور تا دور این برگا رو داره، بعد بیرونش هم خیلی قشنگه، کلی رنگ و برنگه. دلیلی هم که اول از همه پا شدیم اومدیم گوگل این بود که روز کاریه، ساعت 8:30 صبح رسیدیم دیگه. فعلا اومدیم بریم یه جایی بشینیم کار کنیم. هتلمون هم که الان تحویل نمیده بهمون، واسه همین فعلا تا بعد از ظهر اینجا میگذرونیم. بفرمایید بچه‌ها بفرمایید. وارد گوگل شدیم. اینجا گوگلش خیلی فکر کنم بزرگ نیستش، به خاطر اینکه گفتش حتی رستوران هم نداره. جالب این المنت های پرویی داره، چی میگن جیگول بگوله که از اینا که به لاما وصل میکنه. همه اینجا سخت مشغول کار،
روز کاریمون رو امروز داریم از اینجا میگذرونیم دیگه، ولی واقعا صفا داره. دوره هم اینجا مایکرو کیچنشه که دیگه اون پشت میتونیم بریم هر موقع خواستیم تنقلات برداریم. کلی هم شکلاتای همین پرویی داشت، یه امتحان کردیم خوشمزه هم بود، یکیش که خیلی خوشمزه. آقا طرف همیشه گفت پرویی، من فکر کنم قراره مثلا توش از این میوه باشه. این میوه خیلی خفن بود. من انقدر حال کردیم با این میوه، رفتیم همشو برداشتیم. نگاه کن چه باحاله، توش شبیه اناره و خیلی شبیه یه میوه‌ای بود تو اوگاندا یا کنیا، طرف گفت تری تومیتو. دقیقاً داخلش همین شکلی بود ولی قرمز بود، یکی سبزه. خیلی هم شیرین و خوشمزه است. خیلی هم خسته‌اش اذیت نمی‌کنه. یه پسرخاله پشن فروت، اسمش هم هست گرانادیلا. حالا چرا پسرخاله؟ میتونه پسر عمه باشه. میتونه دختردایی باشه. گرانادیلا. شبیه پشن فروت. آره. حالا اومدیم اتاقمون رو که ایر بی ام بی که نزدیک یکی از بهترین جاهای مرکز شهره. مول نشو برادر. هم بغل آب، منظره آب داره. اگه باز بشه قراره 6 نفره اینجا باشیم. صداشو نویدم فردا میرسه. به به. اینم از ایر بی ام بی ما در لیما. ببین منظره رو فقط. خیلی خوشگله. فوق‌العاده است. اینجا شبی چقدر بود نوید؟ شبی $250 ولی 4 تا اتاق خواب داره. خیلی خوبه. بریم اتاقاش هم ببینیم. اینم از اتاقا. اتاق اول، اتاق دوم که یه دونه تختم این زیرش داره. سوم ویو نداره و اتاق چهارم اینم ویوش خیلی خوبه. تو عکسش دیدیم تا الان پردهشو کشیدن پایین. شکلیه. دیگه فعلا کاروبار رو گذاشتیم کنار که تا روشنه بریم یکم بگردیم. الان این همون منطقه سن ایسیدرو، محله پولدارا. یه دونه از این هرمایی که به تمدن باستانی پرو مربوط میشه اینجاست که قراره خیلی مفصل‌تر راجبش حرف بزنیم، ولی فعلا اینجا رو ببینید. دقیقاً توی یکی از محله‌های اصلی شهر، وسطش همینجوری یه دونه از این هرمای 1500-2000 ساله است. اینا اینجا نگاه کنین چقدر آدمو یاد همون زیگوراتایی که توی عراق و ایران و جای دیگه هست میندازه. الان که ما اومدیم اینجا تا چند روز این هرمه رو بستن، نمیدونم دارن توش یه سری ساخت و ساز میکنن، ولی از این زاویه الان باز میشه دیدش. کاملا منو یاد همون زیگوراتایی که تو عراق دیدیم میندازه. اسم این یکی هم هست هوایامارکا و این یکی از دوتا هرم این شهره که میگن لیما کالچر ساختتش. لیما کالچر یه تمدنیه که قبلتر از اینکاها بوده ولی قدیمی ترین تمدن پرو نیست. اینایی که تو این ناحیه بودن و مثلا حدود 2000 تا 1500 سال پیش رو بهشون میگن لیما کالچر. و حالا یکی دیگه از هرمایی هم که همینا ساختن و قراره تو همین سفر یکم بعدتر بریم ببینیم. کلا خیلی جالبه که این ور دنیا این هرمایی که تقریبا به همون منظوری ساخته شدن که اون سر دنیا کاملا مستقل توی ناحیه بین النهرین و اون طرفا ساخته می شده. این هم هدفش همون هم به عنوان معبد ساخته شده بوده، هم بعدنا کاربرد نمیدونم کارگاه ساخت و ساز و گلکاری و نمیدونم کوزه‌کاری و محل اداره کل ناحیه و کلا همینجوری کاربرداش در طول زمان عوض شده طی چه میدونم 1700 سال پیش تا الان. خونه چه باحاله. اینجایی هم که الان داریم توش راه میریم اسمش بوسکه د اولیواره دیگه. این پارک قدم زنی و رفت آمد آدماست توی محله سن ایسیدرو. اینجا هم یه دونه مثلا لگونه که الان فعلا آبش خوش شده، یه دونه برکه مصنوعی کوچولوئه که فعلا آبی توش نیست. اون پرنده رو نگاه، بغل اون یه تیکه آبی که هنوز اینجا هست نشسته، با چه حسرتی داره نگاه میکنه، میگه ای بابا قرار نبود انقدر خشک باشه بقیه‌اش. چه باحال. بعدیم بگیم این چه شبیه سنتورینیه، دیدیم روش نوشته سنتورینی، عمدی بوده.
کلا این شهر لیما خیلی تنوع زیادی داره توی ساختار شهری. وقتی میری محله‌های مختلفش، همونطور که خودش تمدن خیلی کهنی داره و لایه‌های مختلف تاریخ رو میشه اطراف شهر دید، از آثار 5000 6000 ساله گرفته تا 1500 ساله و نمیدونم چند صد ساله و مدرن. توی خود شهرم کلی تنوع مختلف وجود داره از لایه‌های مختلفی که بعد از ساخته شدن این شهر به وجود اومده. این قسمت سن ایسیدرو که الان داریم توش راه میریم قسمت پولدار نشینشه، خیلی مدرن‌تر از جاهای دیگه. قسمت بیزینسیش هم هست، ساختمونای با ارتفاع متوسط دیده میشه که توش شرکت‌ها وجود دارن. دیدیم که شرکت گوگل اینجا بود، خیلی شرکت‌های دیگه اومدن پایگاهشون رو اینجا زدن و تو خیابون هم که راه میری کاملا معماریش مشخصه که تفاوت داره با محله‌های دیگه‌ای که حالا در ادامه توی این ولاگ می‌بینیم. کلا لیما 4 تا محله دیدنی اصلی داره که یکیش همین سن ایسیدرو، اون سه تای دیگه‌اش هم تو همین ولاگ می‌بینین. ایر بی ام بی که ما الان گرفتیم برای 2 روز اول تو محله میرافلورسه که توریستی ترین قسمتشه و زیباترین قسمتشه، کنار آبه و پر رستوران و بار و زندگی شبانه و اینجور چیزاست. اون 2 تا محله دیگه رو هم باز تو همین ولاگ می‌بینیم. با اوبر اومدیم رسیدیم به محله میرافلورس دیگه. این همون قسمت دیدنی کنار آب شهر لیماست که قراره بعداً فردا بریم حسابی این کنار این آب راه بریم و توی هوای امیدوارم غیر ابری بهتون نشونش بدیم. میکا یکم زودتر اومده بود هتل. من قبل از اینکه برم ایر بی ام بی اومدم یه دسته گل براش گرفتم. امروز 20 نوامبر سالگرد 5م عقدمونه. همیشه هم این تاریخو ما توی سفریم به خاطر اینکه دقیقاً میفته توی هفته تانکسگیوینگ آمریکا که 2 روز تعطیله و ما با 3 روز مرخصی میتونیم 9 روز 10 روز بریم مسافرت. به خاطر همین همیشه سالگرد عقدمون تو سفریم و این دفعه توی پرو. حالا بریم اینو تحویل بدیم ببینیم چه عکس‌العملی می‌بینیم. اینم ساختمونی که ایر بی ام بیمون توشه، توی آپارتمانه توی این ساختمون بلند و ببین کجاست. قشنگ یعنی زیباترین جای شهر قشنگ بغل این اقامتگاهیه که واسه 2 روز اول گرفتیم. سلام. مبارک باشه. مبارک. وای چه منظره اینا 2 تا درختش جدا از هم بود دیگه، ما چسبوندیمش به هم. چه خفنه. واو. خانم گلدانی چی کار میکنی؟ چایی میذاری برامون؟ به دست درد نکنه. بیارم تو به سرما کن بر خواستگاری هست. چون سالگرد ازدواجمونه؟ تو چایی بذاری من ببرم؟ اینجا هم که گل گذاشتیم تو گلدون. تنها گلدون موجودی که داشتش همین بود که یه گل مصنوعی توش بود دیگه. حالا اینو گذاشتیم و قراره بشینیم اینجا چایی بزنیم. این منظره اینجا هم خیلی فوق‌العاده است، واقعا جای همگی خالی. این قسمتی هم که میبینین ملت همینجوری دارن میرن و میان، این قسمت شاپینگ ماله، یه شاپینگ مال بزرگه و معروف ترین مثل شاپینگ مال همین شهر لیماست. بالاخره شب شد و ما زدیم بیرون که بریم ببینیم این شهر لیما که معروفه به پایتخت خوراکی دنیا غذاش چجوریه. اینجا محله میرافلورس دقیقاً کنار این ساختمونیه که ایر بی ام بیمون توشه. یه پلنگم من شکار کردم، یه ببین. لباس پلنگیش هم پوشیده. داریم میریم انیورسری ما، سالگرد 5 سالگیمونه. داریم میریم جشن بگیریم. یه رستوران خوب پیدا کردیم با ریویوهای خیلی بالا. اولش می‌خواستیم بریم رستوران شماره 1 دنیا یعنی مایدو که تو کل دنیا به عنوان خفن‌ترین و بهترین رستوران شناخته شده. منتها دیدیم تا مثلا 2 ماه دیگه کامل بوکه. یا داریم میریم یه جای دیگه که اونم باز ریویوش بود. بعدم بچه‌ها چشمتون روز بعد نبینه. من واقعاً به فنا رفتم توی چند ساعت اخیر از شدت کار. از لحظه‌ای که برگشتیم از آفیس گوگل یه چرت کوچولو زدم نشستم تا شب. همین الان داشتم کار میکردم و خیلی خیلی قشنگ سرسام گرفتم از میزان کاری که داشتم، ولی بالاخره تا یه حد خوبی حل و فصل شد و تونستم یه ذره با آرامش بیشتر بیام بیرون بریم به شاممون برسیم.
مرسی. اینجا هم یه دونه مال زیرزمینی داره، شاپینگ مال. حالا اینجا اینو دقیقاً از بالا از پنجره اتاقمون میدیدیم. اینجا اسمش هست لارکومار، یه مرکز خریده که خیلی معروفه و جزء جاهاییه که هم برای روز هم برای شب فوق العاده زنده است و خیلی از برنامه‌های این محله میرافلورس که دقیقاً کنار آبه توی این مرکز خرید اتفاق میفته. یه شراب پرویی هم گرفتیم که سالگردمون رو باش جشن بگیریم. سلامتی. غذاهامون اومد. از همین شب اول گفت تجربه امتحان کردن انواع و اقسام خوراکی‌های لیمای پرو معروف به پایتخت خوراکی‌های قاره آمریکا رو توی یه ولاگ اختصاصی جداگانه بهتون نشون میدیم. منتظرش باشید. شاممون رو زدیم. الان داریم از محله میرافلورس میریم به محله بارانکو که دیگه از منطقه‌های باحال لیما. اونجا بریم یه کافی شاپی، یه فضای جدید و یه بخور جدید هم تجربه کنیم و دیگه بعد بریم یکم زندگی شبانه امشب رو ببینیم. دیدیم هنوز زوده برای اینکه بریم زندگی شبانه رو ببینیم، گفتیم بریم دوباره بخوریم. کلا کاری به جز خوردن و خوابیدن امروز نشدیم، آروم نمیگیریم. ولی مسیرش هم خیلی باحاله، کنار اقیانوس. بچه ها گلاش چه خوشبوه نه؟ خیلی خوشبوه. اینجا پر یاسه، همینجوری هی عطرهای مختلف میزنه به مینیمون. حالا این قسمتش که یاسه. اینجا نوشته Bienvenidos al Puente de la Paz، یعنی خوش آمدید به نقطه آرامش. اینم از اهالی باحال پرو. پایینشو میشه دی. چه حسی داری پروانه؟ ترس از ارتفاع گرفتی؟ یه دونه دیگه هم زیرش بذار که اگه این افتاد ما حداقل مستقیم نیفتیم بمیریم. یکی دیگه هم زیرش میذاشتم. اینم از کافه ماریدا که اومدیم برای چی؟ برای دسر، برای قهوه. بفرمایید. دوستان عزیز، اینجا کیک هم به فروش میرسه به قیمت 12. قیمت اینجا قرون اینجا تقریبا $4. کیک تقریبا $4. اینم از دسر بعد غذای ما و شیرینی سالگرد که شم نداشت، یه دونه درخت کریسمس روش گذاشتیم. آفوگاتوی پسته‌ای. بچه‌ها هم کاپوچینو و لاته گرفتن. این شم که نداشتیم ولی با هوش مصنوعی تبدیلش به شم می‌کنیم، فوت می‌کنیم. Happy anniversary! Congratulations, guys! سلامتی. اینم از محله بارانکو که قبلا بهش اشاره کردم، یکی از محله‌های باحال لیماه. اینجا الان یه بار پشت سر من به اسم آیواسکا همون مراسم خیلی معروفیه که میان یه روانگردان خیلی عجیب غریب میزنن و یه روز دو روز برای خودشون میرن توی خلسه عجیب غریب. حالا خیلی راجبش اطلاعات کافی ندارم که توضیح بدم، ولی از پرو میاد این مراسم. اسم این بار روی همونه. حالا محله بارانکو بیشتر فعالیت روزانه است، ولی دیگه ما چون فردا وقتمون تنگه گفتیم امشب که اینجاییم بیام یه چرخ توش بزنیم، بریم اون قسمت‌های معروف‌ترش رو ببینیم، بعد برمیگردیم یه چرخ تو این بار آیواسکا میزنیم. البته اینجا فقط بارشه دیگه، اون مراسم رو اجرا نمیکنن. زیر این پله اسمش هست میورال هم که همین نقاشی‌های دیواریه و اینجا میتونیم یه سری نقاشی دیواری خیلی قشنگ رو ببینیم. یه سری از جنبه‌های جالبی از جامعه و فرهنگ پرو رو اینجا به تصویر کشیده. حالا اینجا ترکیب نژادا و خوشوبش و دوره همی و یه ذره به تصویر کشیده، این طرفش هم به همچنین. و میگن که این دیوارا، نقاشی این دیواره به طور فصلی یا مثلا هر چند وقت یه بار عوض میشه، میان نقاشی جدید میکشن.
اینجا نوشته کریدو بارانکو نی تو پوینت سوسپیرا تانتو کومو یو پورتی، یعنی ای بارانکوی عزیزم حتی پل تو به اندازه‌ای که من تو رو میخوام تو رو نمیخواد. خیلی کلام عاشقانه‌ای بود برای شهر بارانکو نوشته بود. اون پلی که اونور دیدیم پل نقاشی‌ها، معروف ترین پل این محله نیست. این پله که معروف ترین پل محله است که بهش میگن Bridge of Sigh یا پل پل اندوه که داستان جالب پشتشه. این پل حسرت یا پل آه و اندوه که داستانی که میگن اینه که یه نفر بوده عاشق یه دونه رفتگر بوده، باباش نمیذاشته به عشقش برسه، به خاطر همین دختره میومده از پنجره خونش این خیره میشده به این پله و آه میکشیده که ای کاش من میتونستم با این شخص باشم. به خاطر این افسانه اسم این پل شده پل آه. و البته 5 سال بعد از اینکه این پلو میسازن توی جنگ پرو و شیلی سال 1881 تو جنگ پاسیفیک بهش میگن که یه جنگی بین پرو و شیلی بود، این پل تخریب میشه و دوباره میسازنش. حالا افسانه‌ای که در مورد این پل وجود داره اینه که اگه از یه طرف نفستو بگیری و تا برسی به اون طرف نفس نکشی به آرزوت میرسی. ما الان میخوایم همه با هم دیگه نفسامونو بگیریم از این پل رد شیم که به آرزومون برسیم. آماده این بچه‌ها؟ نفس عمیق. آرزو نکردیم. من آرزو رو کردم. تو روز اگه بیایم پایینش هم این کافه مافاش خیلی شلوغ و پر انرژیه دیگه. ما توی شب رسیدیم به اینجا. بچه‌ها ببینین قشنگ سبک اینجا، سبک معماریش کاملا فرق داره با اون میرا فلورس و اون سنی سیدرو که صبح رفتیم دیدیم. اینجا دیگه حس و حال قدیمی تر داره و بیشتر سبک معماری استعماری داره تا اون قسمتایی که خیلی حالت مدرن بود تا الان داشتیم می‌دیدیم. الان ناکن همه خونه‌های رنگی که اینور هست خیلی بیشتر آدمو یاد اون سبک میندازه که توی شهرهای کوچولوی مثلا تحت پوشش اسپانیا، شهر کوچیک آمریکای لاتین زیاد می‌بینیم. ولی خب باز یه تم مدرن، یه حالت فیوژن، یه ترکیبی با مدرن هم توش ایجاد کرد. بچه‌ها یه دور دیگه دارن یادش رفته بود. آره. بقیه آرزو اینجا ببین استارباکساش هم متفاوته. تک چرخی میزنه. به به باریکلا. هر کدومشون دونه یه دونه تک چرخ میزنه برام. باریکلا. تک چرخ داره میزنه. به به خاطر انیورسری ما. چه میکنن این بازیکن‌ها؟ چه خبر بود؟ اینجا هم دیگه میدون اصلی بارانکوه که دور تا دورش همینجوری حس و حال این شهرهای لاتین و آمریکای لاتین رو داره دیگه. مرکز شهر خیلی از این شهرهایی که تا الان رفتیم، از سن سالوادور السالوادور گرفته تا مکزیکو سیتی، خیلی ها همین حس و حال رو میتونی اونجا ببینی. ولی اینجا این گلکاریایی که داره باز برام خیلی متفاوت و جالبه. یه چیزی که متوجه شدیم اینه که این شهر خیلی توی فرهنگسازی نظافت واقعا تلاش موثری داشته. هر جا نگاه میکنی همینجوری تبلیغ نظافت و اینا داره و کلی سطل آشغالای مختلف همینجوری کنار خیابون هست. هر جا که میری سطل آشغال کم نمیاری و انواع اقسام آشغالا رو از هم جدا کردن، بازیافت و نمیدونم کامپوستبل، این چیزایی که میتونه کود بشه، آشغال معمولی همینجوری از هم جدا جداست. اونم یه دونه سطل آشغال اونجا به شکل بطری نوشابه. جالب اینجا یه خیابون شلوغ پلوغ تو همین محله بارانکو هست. نمیدونستم که اینجا هم یه قسمتی داره که تو خیابونا شلوغ باشه شب.
حالا برگشتیم این کلاب آیواسکا که میخواستیم از اول بریم یه سری توش بزنیم. بریم ببینیم چه خبره. Las piedras escuchan su voz al chocar. Un eco eterno no puede callar. Las montañas bailan al ritmo del sol. Oye el viento, siente su pasión. بچه سلامتی. سلامتی. کباب. جالبه. بارش همینجوری اتاقای اضافه داره، همینجوری میای گم میشی، همینجوری مثل بیراهه اتاقا میرسه به هم دیگه. این برامون توضیح داد که اینجا قبلا انگلیسی‌ها زندگی میکردن، انگلیسی‌های پولدار، و این پایینش خدمتکارا زندگی میکردن، بالا صاحباش بودن. Ellos son los dueños? Sí, los dueños. Okay. Yeah. Which year? This is the, ¿ves? La entrada, la parte. صبح زیبای دیگه با این منظره نفسگیر لیما از پنجره ایربی مون. آماده ایم که بریم حسابی این شهر رو دیگه بگردیم. برای صبحونه امروز پاشده اومدیم به سو فرانسیس کرپریا که یه غرفه کنار آبی کرپ فروشی خیلی معروفه. حالا اومدیم پارک آمور، پارک عشقش که پر گلکاریه، همچنان در امتداد همون خط ساحلی میرافلورسه و اینجا خیلی تزیینات شبیه بارسلوناست. حتی اینجا هم نوشته مارسلینا. هم ربطی به بارسلونا نداشت، ولی دقیقاً این حالت موزاییکی که اینجا داره شبیه پارک گوئل بارسلوناست. کلاً آثار آنتونی گاودی که کل بارسلونا رو فرا گرفته، همه با همین سبک موزاییک‌های این مدلی و الهام گرفته از طبیعته. اینجا پارک عشقشه دیگه، نگاه کن اونجا یه مجسمه است دارن به همدیگه رو میبوسن و این طرف هم چیز داره، از این قفل و دخیلا داره که عاشقا بیان ببندن. حالا ببینیم ما میتونیم این مجسمه عشق رو شبیه سازی کنیم چجوریه؟ یه دونه دیگه از این به سو فرانسیس کرپریا ها هم تو همین پارک عشقه هست. که خیلی زیاده. این من فکر می‌کنم استارباکس پروه، همه جا همینجوری هست. شما به یکی از دوستامون گفتیم پاشو بیا، حالا نمیگم سورپرایزه که کدوم دوستمون پاشو اومده و گفت کدوم لوکیشن. خیلی لوکیشن داره. فارسی ت س و د. چی؟ مرد تتسود. مراد تتسود. اینجوری یه سری حروف چسبونده به من تو رو دوست دارم. دوست دارم برعکس نوشته. برعکس نوشته دوست دارم. چه خنگ. عربیش هم نوشته احبک. نه همه رو نه، فارسی عربی رو نمیدونسته باید راست به چپ باشه. دیوار اینوریش که دست خطه درست نوشته. من تو رو دوست دارم. احبک. I love you. حالا رسیدیم به این فانوس توی همین کنار آب میرافلورس که در امتداد مسیر بهش میرسی. این هم یه فانوس دریایی واقعی بوده که از یه جای دیگه کندن آوردن اینجا دوباره سرهم کردن برای زیبایی این ناحیه. دور تا دورش هم کلی از مجسمه های شخصیت های تاریخی پروه. حالا یه 20 دقیقه با ماشین اومدیم رسیدیم به محله سن میگل. اینجا یه دونه کنسرت هال به اسم کوستا 21 که اونجا میبینیم. مثل اینکه همین الان هم یه فستیوالی هست، ولی ما اومدیم برای پاراگلایدینگ.
نگاه اینجا عیسی مسیح و زن و بچه‌ش هم اینجان. مگه زن و بچه داشت عیسی مسیح؟ کفترها هم وایسادن اونجا. یکی از کارهایی که وقتی میان لیمو انجام میدن همین پاراگلایدینگ، خیلی زیاد هم هستش کنار اقیانوس. حالا درسته ابریه ولی دیگه ما گفتیم حتما اینو انجام بدیم. قیمتش هم خوبه، معمولا $50 تا $100 ولی $50 ما پیدا کردیم و حالا داریم میریم که اولین بار تجربهش کنیم. از این موتوریا هم هست، چون این پاراگلایدینگ ها هم موتوری داره هم صرف بادی که این یکم مکانیکی تره. Montañas me guían. Corta la brisa, corta, gira. Ríos cantando, su voz me acaricia. Las piedras susurran secretos de antaño. Mueve los pies, suave, despacio. Un mundo antiguo que nunca se olvida. من که خیلی خوش گذشت. خیلی خوشحالم که این کاپشنه رو پوشیدم چون خیلی سرد بود ولی مناظرش واقعا قشنگ و دیدنی بودش. خودم تجربه اولم بود پاراگلاید کردم و خیلی دوست داشتم. و خدا رو شکر زنده موندم. حالا بریم ببینیم پروانه زنده میمونه یا نه. پروانه آرزوهاتو کردی؟ نوشتی که چی میخوای؟ خونه به کی میرسه؟ آخه میگه مراقب بنجی باشی. نوید میگه منو چرا نمیگی؟ چرا بنجی؟ پری آماده؟ آماده؟ 1 2 3 حسینم برگشت. نظرم یخ نزده باشه چون خیلی بنده خدا اصلا جکت هم نیورده بود. نگاه عزیزم گوش کن. چطور بود؟ وای خیلی خوب بود. یخ نزدی؟ یخ نزدی؟ نه خیلی خوب بود. جایی که اومدیم اینجا کلا قیمتاش در اومد مثلا حدود $50 نفری ولی زیاده دیگه. تو این خطه هر جا بری اینا این پاراگلایدینگ ها رو میبینید، سعی کنین حتما ازشون تخفیف بگیرید. یه جای دیگه هم که هستش بهتون پیشنهاد میکنم که اگه قیمت خوب میخواین پیدا بکنین و حالا ممکنه یه سریاشون خیلی گرون بدن، میتونید برید تو وبسایت getyourguide.com و اونجا پاراگلایدینگ توی لیما رو سرچ کنین، قیمت‌های متفاوت میاره، میتونید از اون تریناشو انتخاب بکنید و بالا با یه تاکسی اوبر بریم به اون سمت. کلا هم همش همین روی این راستای اقیانوسه و یه مناظر زیبایی رو میتونید ببینید و تجربه کنید پاراگلایدینگ رو. اصلا هم خطرناک نیستش، یعنی خیلی راحت بود دیگه. مثلا که موتوری هم هستش با باد و اینا کاری نداره دیگه. موتوریاش خیلی راحت تره نه؟ آره خب اون بادیاش طبیعی تره، این دیگه یکم حالت مصنوعی داره ولی چقدر قشنگ و راحت، خیلی راحت تر هم هست دیگه. همینجوری نشستی برای خودت لش می‌کنی، دوربین اینوری می‌کنی اونوری می‌کنی. آره من که دوست داشتم. خیلی جذاب. ولی چقدر قشنگ بود واقعا. پرو اصلا لیما رو بهترین حالتی که میتونستی ببینی همین بود. خیلی خوب بود، قشنگ زاویه فوق‌العاده از لیما و دریا و صخره‌های زیبا. خیلی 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 حال کردم. خب نوید شنیدم میترسیدی. نویدو ما به زور بردیم روی پاراگلاید. نه اشکال میگه من میتینگ دارم یه ساعت دیگه. برو که به سلامت برمیگردی. دیگه تو شبیه مووی استاراش، ستاره‌های تلویزیون و اینایی. مانه برگشت. لباسش چقدر مچه باچن. آره چطور بود؟ خوب بود. وسط راه پاساگم دیلیت میگیه. دیلیت میگیه. Decrease me there. No, leave me alone. Put me down. Delete me from the car. Be my ex-driver. یعنی چی دیلیت میگیره برای؟ سوار ماشین میشه انگلیسی بلد نبوده. خواستم که کلیپ همینجا پیاده میشن نمیشه چی بگه. ولی نمیشه حرف بزنی. تخفیف بیشتر بس. تو دهنت نمیشه حرف بزنی. لبا میره اینجوری. نویدم رسید. نوید چطور بود؟ دیدی زنده موندی؟ اینقدر میترسیدی؟ موهاتم که پخش هوا شده. صاحب این بیزنسه اومده منو خف کرده. میگه بیا برای رستوران من یه تبلیغی بکن.
میگه تو خوشگلی میخوام بذارم تو پیجم برای پرویا. بگو که اینجا ما بهترین غذا رو داریم. بعد حسین سرچ کردیدش غذاش فرستادش خیلی بده. نگاه اینا همه اومدن اینجا پیکنیک کنار این ساختمون کنسرته. برگشتیم با اوبر محله میرافلورس. الان اومدیم بارا مارتازو برای سویچه. برام جالب بود که بچه‌ها قبل این سفر نمی‌دونستن سویچه چیه. من مثلا اینجوری بودم که من و نیکا واقعا عاشق سویچه ایم. هر بار هر جایی حتی تو آمریکا یه رستوران لاتین میریم سویچه رو حتما میگیریم. تو مکزیک هم که هر روز سویچه میخوریم. به بچه‌ها گفتم که اینجا پرو سویچه هاش خیلی معروفه. اصلا میدونستین اصل سویچه ما رو پروه؟ گفتن سویچه چیه؟ تو سر خودش. اینجا چقدر قشنگ رستوراناش. اینجا هم یه بار آلمانی داره همجوری رندوم این وسط. اینجا یه دونه دکون کوچولو داره. نه دکونه. انیشتین رو ببین اینجا. الان اومدیم یه چرخی بزنیم توی پارک کندی. اینجا جاییه که پر گربه است. چقدر هم سوغاتی فروشی داره. نگاه 2 تا گربه اونجا 4 تا. اینجا اصلا معروفه به گربه هاش. گربه ها با اون که گربه خیابونی ان ولی همیشه غذاهای خوب میخورن و تمیز هم هستن. من دیدم تو ویدیوها ملت میان نازشون میکنن. حالا نمیدونم ما رغبت کنیم یا نه. اینا که میترسن از آدم‌ها. خونه دارن گربه ها. خوابگاه. چقدر گربه داره. اینم از آداب و رسوم گربه ها. به جای که بیاد نازشون کنیم نشسته جلوی ما داره دستشویی میکنه. بی تربیت. بی تربیت. من میرم به نشانه بچه. شبیه گربه ساقیه نه؟ چقدر آره. ببین همشون تمیزن چون بهشون غذا میدن. مثل این گربه خیابونی های ایران نیستن که تو سطل آشغال میگردن. خودشون تمیز میکنن. او این از این گربه هاست که تقارن نداره. یه ورش سیاهه یه ورش قهوه‌ایه. اینا رو ببین. بچه لاما کجا قراره ببینیم تو این کشور؟ احتمالاً خودمون گذاشتیم دیگه. نه تو ماچو پیچو ببینیم دیگه. ماچو پیچو پر لاماست. میگه لاما رفته بالا خودکار. یه جامعه با کلاس الان از بغلمون رد شد. اینورم نوشته اونیورسیداد د لیما، دانشگاه لیما. الان از این تونل رد میشیم یهو سطح فرنگیمون میزنه بالا. کلی از این دانشگاه اینجا نمایندگی دارن. دانشگاه سن مارتین د پورس و دانشگاه پروانا کایتانو اردیا. حالا رسیدیم به کلیسای معروف این محله. اسمش هست پاروکیا لا ویرخن میلاگروسا. میلاگروساشو من یاد گرفتم. میلاگروسا. اینجا یکی از میراث فرهنگیشون به حساب میاد. با اینکه کمتر از 100 سال پیش ساخته شده ولی خیلی دوستش دارن. واسه همین میریم داخلش رو میبینیم و داستان زندگی عیسی مسیح رو توش با نقاشی و طرح‌های برجسته به تصویر کشیده. الان هم توی پارک 7 جونیم، دقیقاً بغل همون پارک کندی که قبلش توش بودیم پر گربه بود. البته اینجا هم گربه زیاده. 7 جون یکی از تاریخ‌های مهمشونه مربوط به همون جنگ با شیلی که راجبش قبلا صحبت کردیم. مال سال 1880 ایناست. ولی برای من خیلی جالب بود که بدونم چرا اون یکی پارک رو به اسم جان اف کندی آمریکا اسمگذاری کردن. و الان فهمیدم که به خاطر اینه که کلا خیلی جاها تو آمریکای لاتین ارادت خیلی زیادی به کندی رئیس جمهور دوره 1960 های آمریکا دارن. به خاطر اینکه خیلی ارتباط
ارتباطات آمریکا با آمریکای لاتین و پیشرفت کردن آمریکای لاتین رو گسترش داده. خیلی براش اهمیت قائل بوده، به خاطر همین اینا هم خیلی بهش ارادت دارن. یه سری از فعالیت‌های گسترش ارتباطات اقتصادی بین آمریکا و آمریکای لاتین توی دوره کندی بنا شده. به خاطر همین اون پارک گربه‌ها رو برای اون اسم‌گذاری کردن. چه جالب، نتفلیکس استریت فود. این دیگه چه صیغه‌ایه؟ الان هم داریم توی یکی از خیابونای اصلی شهر قدم میزنیم به اسم اونیوی حسل آرکو که از همینجا میریم پایین، از سمت شمالی میرافلورس میریم سمت جنوبی میرافلورس. چقدر اینجا واقعا معماریاش جذاب و چشمگیره. همینجوری که داری توش راه میری هم سبک قدیمی رو میبینی، هم ترکیب مدرنی که توش شده رو میبینی، هم انرژی مردم. اصلا فوق العاده است قدم زدن توی این خیابونای باحال لیما. واقعا منو حسابی به وجد آورده. خیلی جذابه این شهر. این یه تیکه از خیابوناش خیلی ما رو یاد ایران انداخت. مخصوصا اون یه دونه پاساژ بود، نگاه خداوکیلی قشنگ استیل پاساژهای ایرانه. من قشنگ یاد نمیدونم این پاساژ سینما سعدی بود کجا بود، تو شیرازی همچین پاساژی بود. دقیقاً اینجا منو یاد اونجا انداخت. Sobre la montaña, la brisa canta, mi corazón lo acompaña. Susurra el río, tan lleno de vida. Las piedras guardan memorias perdidas. میگم اینجا آدمو یاد ایران میندازه. اینجا هم الان زده خواهرم حجابت رو. اینم حال و هوای دم غروب شهر. رفتیم آب خریدیم، فعلا داریم برمیگردیم ایربی‌ان‌بیمون یکم به کارامون برسیم و دوباره بزنیم بیرون برای زندگی شبانه جمعه شب. واقعا من تا الان حس و حال خیلی خوبی گرفتم از این شهر، خیلی خوشم اومده. اینم از همین بازار لارکومار که بغل ایربی‌ان‌بیمونه. Susurra al pasar, largo es su canto, profundo su andar. Las piedras escuchan su voz al chocar. Un eco eterno no puede callar. Las montañas bailan al ritmo del sol. Oye el viento, siente su pasión. رفتیم استراحتمون رو کردیم و به یه سری از کارامون رسیدیم. شب دوباره زدیم بیرون و ببینین کی به جمع ملحق شد. ببینین کی اینجا. چطوری؟ رسیدن بخیر. مرسی. خوشحالم که دوباره تونستیم جوین بشیم با هم دیگه. آره، اونایی که والا رو نمیشناسن که احتمالا همتون میشناسین البته، سفرهای خیلی زیادی رو با هم رفتیم. از ویتنام گرفته تا تاجیکستان و مراکش و کره و ژاپن و الان میخوایم یه ماجرای جدید با هم. ازبکستان هم نصف روز. بله. و الان میخوایم یه ماجرای جدید رو توی پرو با هم شروع کنیم. بزن بریم. آره. حالا رسیدیم به مرکادو سن مارتین، یکی دیگه از جاهای خوب غذاخوری اینجا. استیل مثلا غرفه‌های غذا خیابونی طوره ولی اینجوری دائمی و کنار همه توی یه مجموعه. بار مدیسینال. بعد نگاه کن چه چیزای درینکای باحالی داره اینجا، چیزای دارویی داره. در ضمن یه مهمون ویژه تر از بالا هم داریم که اون مادر بالا جون نازنین جون. خیلی خوش اومدین. هم سفریم این دفعه. خیلی مرسی جونم. باعث افتخارمونه. انشالله که بتونیم یه تجربه خیلی قشنگ و دوست داشتنی در کنارتون داشته باشیم دیگه. تجربه جدید. کلی
بچه فقیر داشت، یکیشون بطری آبمو میخواستش بهش دادن، بنده خدا فکر کنم چون آبشون هم خوردنی نیستش اون آب شیری که دارن، چند تاشون گدایی میکردن، یکیشون فقط گل میداد. اون بچه کوچولویی که یه چیزی میداد، چون من دوست ندارم گدا بار بیارن بچه ها وقتی که از بچگی مثلا فقط پول بگیرن هیچی بابتش ندن، یاد میگن گدا بار بیارن. این گله رو ازش گرفتم، بهش چند تا پول دادم و میریم بدیم به یه نفر دیگه. یه رستوران برزیلی رو داریم میبینیم تو مسیر. اینجا همون پارک گربه هاست که چند ساعت پیش تو روز اومدیم پارک کندی. چقدر قشنگه اینجا، همه هست کردم. اینا قیافه‌های بچه‌ها رو ببینید، خیلی خوبه. یعنی هرچی توی این شهر لیما بیشتر و بیشتر میگردیم بیشتر عاشق این شهر میشم و اصلا انتظارشو نداشتم که اینقدر با شهر لیما حال کنم، با اون که تعریفش شنیده بودم، ولی این قشنگ یعنی تمام ویژگی‌های مثبت تمام شهرهای مورد علاقه منو داره. واقعا تبدیل شد به یکی از 10 تا شهر اول من تو دنیا. خیلی خوبه. ضمناً اسم این کوچه‌ای که ازش رد شدیم هست پاساخ سن رومان، یعنی گذرگاه سن رومان. انقدر زندگی باحالی داره. کلاً هم این شهر از تمام لحاظا، چه از لحاظ زندگی شهری، زندگی شبانه، خوراکی، مهربونی مردم، معماری شهری، از تمام لحاظا ویژگی‌هایی که من توی شهرهای مورد علاقه می‌بینم و تیک زده. واسه همین خیلی خیلی خوشم اومده از لیما. حالا اومدیم یه جای دیگه، با اون که جای قبلی رو خیلی دوست داشتیم گفتیم بیایم یکم جای دیگر هم ببینیم. Mamá, bien rico, te digo. Ella dice que nunca ha probado un gordito. همینجوری رد میشی کلا این بار و کلاباش خیلی استیلای باحالی دارن. لیمای پرو ببین چه خبره، یعنی کرکوپرم ریخته. چقدر شهر زنده ایه اینجا. خدایش خفنه. الان ساعت چنده؟ اوه ساعت 3 و 6 دقیقه است. شلوغه.
اونجا هم هنوز پر بود. ما اومدیم بیرون دیگه گفتیم بریم بخوابیم چون فردا می‌خوایم دوباره بریم کلی بگردیم و یه تورمون هم که به زودی شروع میشه. جای من با این دو خانم چند سالی عوض شد. امیدوارم لذت برده باشید تا برنامه بعد. خداییش خیلی شهر باحالیه واقعا. من کرکوپرم ریخته. لیمای پرو یکی از شهرهای مورد علاقه ما. قبول داری؟ بله. بچه قبول داری؟ نوید قبول داری؟ لیمای پرو یکی از شهر مورد علاقت هست یا نه؟ بله. شما چی؟ شهر لیمای پرو جز شهر مورد علاقت شده یا نه؟ تاپ وان. تاپ وان. امروز صبح دیگه از اون ایربی‌ان‌بی که توش بودیم اومدیم بیرون، اومدیم هتل کراون پلازا. امشب اینجاییم چون که تورمون در واقع از امروز است، از امشب شروع میشه رسما. دیگه از این به بعد هتل‌ها رو با توریم و این شب اول توی کراون پلازاییم. حالا منتظریم که چکین کنیم. ببین اینجا چه خبره؟ اینجا یه بابا نوئل اومده بغل هتلمون. بابا نوئل سکسی. چیه؟ خیلی سکسی این بابا نوئله. منم با دسته‌گل سالگرد عروسیمونه. حسین رفتش دیروز برام دسته‌گل گرفت. مناسبت سالگرد ازدواجمون 5 ساله شدیم. مبارکه. بعد بابا نوئل سکسی داریم. نگاه اینجا اومده پیشوازمون. مشکل کرده. خب اینم از چمدونای ما 6 تا با گل من. خانم داری چیکار می‌کنی؟ کار می‌کنی؟ می‌خوام بریم صبونه. تا آرایش کنه. وای آرایش. خوشگلی بابا، آرایش نکن. خب 2 تا عضو جدید این سفر بهمون ملحق شدن. از سوئیس. امیرحسین برادر نوید. Introduce yourself. من الیز هستم. الیز سوئیسیه. جاری پروانه. جاری ایشون. Nice to meet you too. Let's go. چی بزن بریم چی میشه؟ Vamos a darle. Vamos a darle. اسپانیاییشو گفتی. What's in French? Univa. Brasilera canta a capela. Dime portugués lo que quieras. Yo te llego en cualquier manera. توی مسیر داریم دوباره از این پارک گربه ها رد میشیم. ببین چقدر دوباره این بازارشون آوردن و نقاشی‌های خیلی خوشگل و کاردستی‌هاشون رو میفروشن. این بوبولو ببینید. این عروسک الیسه که از 5 سالگی باش همه جا میره. آره ترافلرشه. همسفرشه. اوکی you can pronounce his name. بوبولا درست. خیلی قشنگه. تو بهش یاد دادی اینو اسمو؟ I gave the name. خیلی بیتر. Has been to Japan, has been to Africa, has been to Europe. Now has been to. پس یه همسفر کوچولوی دیگه هم داریم. خوبه عالی. Thank you. If you wanna choose between Bubu and Amir Hossein, your husband, which one do you choose? Of course. بوبو رو انتخاب کرد. و همینجا از همینجا با شما خداحافظی می‌کنیم تا برنامه بعدی بدرود. چه قشنگه. خیلی خوشگله. حالا یکم پراکنده شدیم. نیکا و پروانه رفتن ماساژ بگیرن. نوید برگشت سمت هتل که یکم کار بکنه.
من اومدم اینجا با تمدن چند هزار ساله پرو آشناتون کنم همراه با امیرحسین و الیزه که همراهیم کردن و حالا هم گفتش میام، حالا ببینیم میرسه بمون یا نه. بریم با داستان کهن این کشور آشنا شیم. الان اومدیم موسئو د سیتیو پوکیانا که یه هرم 1800 ساله است اینجا و یکی از آثار تمدن چند هزار ساله پروه. کلا وقتی که راجع به تمدن پرو صحبت می‌کنیم بیشترین چیزی که تو ذهن مردم میاد تمدن اینکاها هست و ماچو پیچو که حالا توی ولاگ بعدی اونو می‌بینین، میریم سمت کوسکو. ولی ماچو پیچو فقط 600 700 سال سن داره، یعنی اونقدی جزء آثار تمدن چند هزار ساله پرو نیست. تازه اینم فقط 1800 ساله ولی از اون خیلی قدیمی‌تره. این مربوط به لیما کالچره که اون بومیایی که توی این ناحیه بودن اسمشون رو گذاشتن لیما کالچر. زمینشناسا اسم تمدن رو از اسم شهر گرفتن نه برعکس. توی همین ناحیه مثلا بیرون لیما و اینا یه سری آثار تمدن 5-6 هزار ساله هست و حالا توی ویدیوی عراقمون، توی ویدیوی اول عراق راجع به تمدن و تعریف تمدن و اولین تمدن‌ها خیلی مفصل‌تر صحبت کردیم. اونجا گفتم که اکثر تاریخ شناسا معتقدن که اولین تمدن توی بین النهرین بوده، توی عراق امروزی و شهر اروک. ولی همونجا گفتم که چون که تعریف تمدن 0 و 1 نیست و چون که شواهد تاریخی ازش برداشت‌های مختلفی میشه کرد، با قاطعیت کامل نمیشه گفت اولین تمدن کجا بوده. خیلی از جاها میتونن مدعی اولین تمدن باشن با شواهد و قرائن کافی، من جمله ایران، ترکیه، مصر و این سر دنیا پرو و مکزیک. توی مکزیک هم که چند ماه پیش رفته بودم کامل راجع به آثار تمدنی که اونجا بود صحبت کردم. حالا این دفعه اومدیم پرو. ادعای پرو از ادعای مکزیک خیلی قوی تره برای داشتن قدیمی ترین تمدن قاره آمریکا و همچنین حالا مدعی قدیمی ترین تمدن کل دنیا هم میتونه باشه. یه شهر 3 ساعتی اینجا هست به اسم کارال، یه شهر 5000 ساله است که با تمامی تعریف‌های تمدن مطابقت داره و اون قدیمی ترین شهر کل قاره آمریکاست. نزدیک همین لیما یه مجموعه معبد هست به اسم ال پارایسو که اونو دوست داشتم برم ولی به خاطر اینکه 1 ساعت رفت 1 ساعت برگشت بود دیدم که خیلی وقت میبره، الانم خیلی چیزی ازش نمونده. ولی نکته‌ای که هست اینه که قدیمی ترین مجموعه معبد بزرگ مقیاس قاره آمریکاست اون ال پارایسو و همچنین قدیمی ترین معبد قاره آمریکا هم که 5800 ساله است به اسم گالگادا هم توی همین ناحیه اطراف لیماست. به خاطر همین اینجا لیما یه جورایی پایتخت تمدن و فرهنگ قاره آمریکاست. حالا این هرمی که اینجا می‌بینیم از اون چیزایی که الان گفتم جدیدتر 1800 ساله است، ولی نکته جالبی که میرسونه اینه که چقدر جالبه که تو جاهای مختلف دنیا، اونور توی بین النهرین، یه جا دیگه توی مصر، بعدش هم اینجا، اینا همه مستقل از هم همه رو آوردن به ساختن معبد. اونورم که توی مکزیک و چیچن ایتزا اون طرف هم همه هرم ساخته بودن، هرمای 3500 ساله توی مکزیک وجود داره و اینا هم با اون که همشون جزء بومیای قاره آمریکا هستن ارتباطی با هم دیگه نداشتن. یعنی اون تمدن کارال و نمیدونم تمدن مایا و اون مکزیکیای قدیمی تر اینا هیچ ارتباطی با هم دیگه نداشتن. یا زمانی بومیا از سمت شرق آسیا دوران یخبندون اومدن تو این قاره پخش شدن از آلاسکا تا آرژانتین، دیگه بعدش دیگه اینا جدا جدا تمدناشون شکل گرفته و خیلی جالبه که همه رو آوردن به هرم ساختن، یعنی انگار هرم ساختن توی ذات انسانه. و بیشترین چیزی که باعث میشه پرو بتونه ادعا کنه که قدیمی ترین تمدن دنیا رو داره اینه که قدیمی ترین سیستم اقتصادی دنیا توی همین ناحیه اطراف پرو بوده کنار آب که بهش میگن سیستم اقتصادی دریا محور مارین اکانومی که بین 9000 تا 12000 سال پیش این سیستم اقتصادی شکل گرفته. یعنی سیستم اقتصادی پیچیده‌ای که بر اساس معاوضه‌های بزرگ مقیاس مثلا چند تا شهر کنار هم با هم دیگه تجارت میکنن، اجناسشون رو میگیرن، انبار میکنن، نگه میدارن برای آینده. یعنی این اصولی که باید وجود داشته باشه که بگن یه سیستم اقتصادی پیچیده شکل گرفته اولین بار توی پرو اتفاق افتاده، با وجود اینکه اقتصاد کشاورزی محور توی سمت مثلا ترکیه و بین النهرین و اینا وجود داشته، ولی اون پیچیدگی لازم برای اینکه اسمشو بذارن سیستم اقتصادی نداشته تا مثلا حالا بعضی تاریخ شناسا میگن تا 6000 تا 8000 سال، بین 6000 تا 8000 سال پیش. ولی اینجا بین 9000 تا 12000 سال پیش با اون تعریف سیستم اقتصادی پیچیده مطابقت داشته و اصل ادعاشون یکی از اونجا میاد، یکی هم از همین آثار تاریخی چند هزار ساله‌ای که اینجا می‌بینیم. حالا بریم با هم دیگه با جزئیات بیشتر راجع به تمدن لیما کالچر و این هرم جالبی که وسط شهر لیما قرار داره یاد بگیریم. اینجا یه رستوران هم داره، مثل همه جاهایی که تا حالا رفتیم حتما غذا شالیه. این آقا هم الان راهنمای تورمونه اینجا رو فقط با تور میشه اومد محوطه‌شو دید، دیگه میریم که برامون توضیح بده راجع به اینجا. 50 years ago, Peru was a touristic destination.
That's why we did now that fancy restaurant was the place for homeless. Lima civilization built this temple in honor of Mama Cocha. It means the mother of all the waters, the Pacific Ocean. Look here and look at me. 81 bodies discovered on the top, 81 tombs on the top of that building for always shorter people. But New Peruvian, we are between 150, 60, 70 centimeters tall. It means our DNA changed when the Spaniards came to America. During the tremor or an earthquake, this building has a movement. It's a little bit elastic. That is really important because Lima City is located in a seismic area. About the local people who made all these adobes. Where is the river? 8.5 kilometers over there is Rimac River. Why? Because since a child people was working here as a farmers, okay, as a hunters, as a fishermen. That's why these people passed away. With them 4 years, no more than that. اینا دارن از این ادوبیا آجرای مخصوص اینجا درست میکنن. اینا بهشون میگن لاما پاکا چون ترکیب لاما و آلپاکاه. 4 تا سفیده همشون لاما پاکا. گفت میتونیم بکنیم بخوریم؟ آره. اینا این کوکالیفه. کوکالیف برگی که ازش کوکائین درست میکنن ولی اینجا توی پرو این کاملا قانونیه استفاده ازش. آره دیگه آخه چیز نیست که هایی که نمیشی همینجوری میخوری و به یکم میگه آرامش و انرژی میده. بعدم مزه خوبی هم داره اتفاقا. ببینم دیشب هم که چایشو خوردیم مریض نشیم همینجوری برگو درسته میندازیم تو دهنمون. الان میریم های میشیم قشنگ. بقیه رفتن ما میگم اونا ما اینجوری هستیم آخه. من میخوام این چند تا بزنم ببینم چی میشه. آره ببینیم از اینجا به بعد ویدیو اگه یهو سرعت رفت بالا واسه انرژی بیش از حد. You need a spiritual leader. You need a spiritual guide, a shaman. Otherwise, I don't recommend you. You cut, you get 2 drops. Drop through the rain and to hallucinate that you were talking with the gods over the temple. So ayahuasca, it just comes directly from the plant. It doesn't need processing. Ayahuasca is by yourself. You just cut it. You get the drops and drops it. I know there the explanation say the Great Pyramid. But my friend, for you, look like a pyramid. For me, this is more like a ziggurat. It's a long construction, and you just see. Behind, in the back, is still covered with the rocks and the pebble like in the past. In many different religions, the tallest building is to be close to gods. That same happened here. But in this case, was built by the fishermen. It was a temple for fishermen. این سوراخ‌ها اثرات هدایاییه که مردم میان میدن به معبد. بعد میگه این سوراخ‌ها مال اخیره. خود آدما هنوز وقتی کسی حواسش نیست پا میشن میان اینجا برگ کوکا نمیدونم فلفل زرد اینجور چیزا میکنن تو این سوراخ‌ها براشون تبرک داره به عنوان اهدا کردن به این معبد. The husband, the wife, the baby and the baby alpaca. They were weavers. اینجا رو زمانی که کشف کردن توی همین سوراخ مومیایی آدما و آلپاکا پیدا کردن. البته الان دیگه با اسباب بازی جایگزین شده. این سوراخه 5 تا جنازه پیدا کرده بودن، 5 تا مومیایی که الان جاشون اینجوری گذاشتن. 2 تا بچه، یکی این که شکل اوریجینالش ساختن گذاشتن، یه دونه خانوم یه دونه آقا با یه دونه بچه دیگه اون پشت. میگفتش که اول خانومه مرده، بعد مرده برای اینکه با خانومش دفن بشه خودشو بچه‌هاشو آفر میده به این معبد قربانی میکنن و اینجا نگهشون میدارن همشونو با هم. And here we are trying to recreate the ceremony in honor of the Mama Cocha when people are offering frogs. Why frogs? Because we listen to frogs during the raining season. Is the way to say, please Mama Cocha, we need water. The next one, coca leaf. I showed you coca leaf and I told you that in Peru it's legal. People were chewing coca leaf to open the third eye and have a spiritual connection with the gods. The next one, the cotton.
The cotton was really important to dress nicely. That we can see different between the men, 1, 2, 3 men and 2 girls in the back. Punking, my friend, punking is really important because we use it for music, like rattle, like maracas. Under the effects of the coca leaf, San Pedro the cactus, Sirius peruvianus monstruosus, and the alcohol, you need the music to be relaxed, okay, to have the connection. Everything was part of that big scene. تور اهراممون تموم شد. با یه اوبر دوباره اومدیم اینجا پارک عشاقش. الان منتظریم که بقیه بچه‌ها نیکاینا هم دیگه ماساژشون تموم شه بیان بهمون ملحق شن. حالا یه خلاصه اجمالی هم از توضیحات تورگایدمون درباره همون اهرام بدم. کلا قضیه اینه که این لیما کالچر موقعی که اینو میسازه در واقع به معنی یه مکان اداری بوده، کارهای اداریشون رو میکنن، حالا به اضافه مراسم مذهبی و که مراسم مذهبیشون هم اکثرا به آبیاری و کشاورزی ربط داشته و اینا رو هم توضیح داد. راجع به گیاهای مختلفی که اونجا میکاشتن، میوه ها، نمیدونم نقش هر کدومش توی فرهنگشون، توی غذاهاشون برامون توضیح داد و همچنین این که از این گیاهایی که توی ناحیه کاشته میشده چجوری میشه نتیجه گیری کرد که اینا با کیا ارتباط داشتن، با چه تمدن‌های دیگه‌ای تماس داشتن. همه اینا رو توضیح داد. شغل آدما، اینکه چی کار میکردن، اینکه برگ کوکا و ذرت چقدر توی فرهنگ و آیین اون زمانشون مهم بوده، اینجور چیزا رو توضیح داد و اینکه بعد از اینکه اون لیما کالچر مردمی که مربوط به اون دوره بودن اونجا رو ترک میکنن، حالا به هر دلیلی که دلیل تاریخیش معلوم نیست که چرا اون اهرامو ترک میکنن، بعدها گروه‌های دیگه‌ای اومدن اونجا زندگی کردن و کاربردهای دیگه‌ای براشون داشته. مثلا اینکه می اومدن آدم‌ها رو خاک میکردن توی اون سوراخ‌هایی که دیدیم، اینا مربوط به اون فرهنگ لیمای 1700-800 ساله نیست، مال مثلا گروه‌هایی که حدوداً 1000 سال پیش اومدن اون هرمو گرفتن و تبدیلش کردن یه جورایی به یه قبرستون که حالا در واقع قربانیاشون رو اونجا خاک میکردن و کسایی که خودشون اهدا میکردن یا بستگانشون اهدا میکردن اونجا توی اون سوراخ‌هایی که دیدین خاک میکردن و به اون شکل خمیدم خودشون رو خاک میکردن که مثلا اعتقاد داشتن که وقتی این شکلی حالت گهواره خودتو خاک کنی بعداً دوباره میتونی توی جسم دیگه‌ای زاده شی یا توی دنیای دیگه‌ای زاده شی. چقدر قشنگه. دوباره برگشتیم به پارک عشق. امروز دیگه خیلی هوا عالیه و نگاه کنین این بچه‌ای که توی هوان بدون این موتورا چه کیفی دارن میکنه. واو خیلی خوبه ها. نگاه کنین یه ساحل مشکی هم اینجا هست که خیلی ها اومدن همینجا آفتاب بگیرن و شنا کنن و موج سواری کنن. قشنگ تو خود شهر یه ساحل به این قشنگی هم هست. حالا اومدیم یه سویچریا نزدیک همین پارک عشاق که بودیم، نیکا و پروانه هم اومدن بهمون ملحق شدن. گفتیم که سویچه رو تا جایی که میتونیم هی باید بزنیم تو لیما، حتی به عنوان میان غذا و میان وعده‌های غذایی هم که شده بیایم یه ذره سویچه بزنیم، بعدش دوباره برگردیم سمت آب برای غروب. دوباره از این پیسکو ساورا گرفتیم که نوشیدنی ملیشونه. هرچی تو مکزیک میچلادا میخوردیم، اینجا دیگه همش داریم پیسکو ساور میخوریم. Oye, ya saben lo que está pasando, que con la orquesta ya llegué. Escucha bien mi tumbadito tan sabroso. خب دقیقاً دم غروب برگشتیم اومدیم کنار آب، داریم میریم سمت پارک چینیا. یه پارک خیلی معروف اینجا هست به اسم پارک چینیا که به غروبش خیلی معروفه، ولی ما وقت نداریم قبل غروب برسیم، واسه همین از همینجا غروب رو میبینیم بعد میریم اونور. چقدر این موجاش خوشگله. وای وای دارن کیف Escucha el piano y el tren, juega con mi ritmo bailadores, seguimos hasta el amanecer. چقدر قشنگه، واقعا خوبه. Juega bonito, juega con el tumbao. Sabroso. Juega, juega bonito, juega con el tumbao. Siempre con mi tumbadito. Juega, juega bonito, juega con el tumbao. Dale. Juega, juega bonito, juega con el tumbao. بالاخره رسیدیم به پارک چینیش. یکم بعد غروب رسیدیم ولی بعد غروبش هم چقدر قشنگه. وای فوق‌العاده است. Me acuesto todas las noches y como siempre yo pensando en ti.
هرچی میگذره همینجوری این رنگاش پررنگتر و قشنگتر میشه. واقعا حیرت انگیز زیبایی اینجا. اینا جشن 16 سالگی اومدن بگیرن. چقدر نازه. آخه لباسشو. So cute. الان اومدیم یکی از شلوغ‌ترین جاهای شهر، یه دونه اوبر گرفتیم بیایم سمت مرکز شهر و چاینا تاون. چه ترافیکی بود تا برسیم اینجا. بعد رسیدیم اینجا چه قلقله‌ایه. یعنی الان داریم لیمای شلوغ واقعی رو می‌بینیم. همه دارن میدوئن برسن به خونه زندگی و کار و بار و خیلی همهمه و شلوغ پلوغ و اصلا یه روی دیگه از شهر رو داریم می‌بینیم. بعد اصلا بوق میزدن و بوق خیابونا بوق پر غذا خیابونی هم هست. چه خبره جدی همه دارن میرن بیرون. چه خبره اصلا وایب عوض شد کلا نه؟ از این کبابا بگیریم بزنیم. چی داره میزنه این؟ وای هولا گراسیاس. گراسیاس. این قشنگ انتیکوچوس روده بهمون داد. روده است داره. گراسیاس سنیور. خوشمزه بود. گراسیاس. واو عجب چیزیه. اینم از دروازه چاینا تاونش. خیلی جالبه. پرو خیلی ترکیب نژادی متنوعی داره. چینی‌ها حدود 200 سال پیش 175 سال پیش یه عالمه چینی اومدن اینجا که توی صنعت کشاورزی کار کنن و بعدش دیگه همینجا موندن، اومدن تو پایتخت و مستقر شدن، چاینا تاون زدن، غذاهاشون وارد غذای پرویی شد و یکی از دلایلی که غذای پرویی انقدر متنوع همین چینی‌هاست در کنار آفریقایی‌ها و ژاپنی‌ها و اسپانیایی‌ها و بومی‌ها و همه کسای مختلفی که اضافه کردن به کوزین و غذای پرویی. حالا الان اومدیم قسمت چاینا تاونش رو ببینیم. کل این جایی هم که الان بودیم جزئی از چاینا تاونه که خیلی شلوغ پلوغ، پر بازاره و پر انرژی و هیاهوه. این یکی کوچه‌ای که الان داریم واردش بشیم این دیگه اصل قضیه است. این یکی شلوغ‌ترین و معروف‌ترین بخش چاینا تاونشه. بچه ها دارن با یه اوبر دیگه میان، هنوز نرسیدن اینجا. اینم رستوران چینی پرویی که اومدیم امروز برای شام امشب. قشنگ سبک رستورانش چینیه ها، خیلی باحاله. از این میزا هم داره که اینجوری میچرخونیم همه با هم دیگه شریک میشیم غذا رو. برگشتن دیگه به جای اوبر اومدیم یه دونه از این تاکسی زرده گرفتیم همه با هم بریزیم توش. بفرمایید داخل. میخوایم 1 ساعت مسیر برگشت رو بزنیم و برقصیم. صندلی درست میکنه رو لاستیک زاپاس. نه آخه رفت لاستیک زاپاس رو گرفت شروع کرد. واقعا یه لحظه رفتم تو اون فضا، اون مینیبوس فیاتای قدیمی آخه پروانه نقب پک افتاده. مظلوم. آقای فیلم داره میگیره. احتمالش هست که ما برسیم هتل پروانه نرسه. پروانه پشت میکنه. جمالو به به عروس پرویی براید تو بی. ما بعد از اونا میگرفتیم. She said yes to love. آخه برگشتیم به هتلمون. هنوزم اتاقامون رو تحویل نگرفتیم. هتلمون نفری یه دونه نوشیدنی خوش آمدم بهمون دادن. البته من خیلی دیر یادم افتاد فیلم بگیرم دیگه. بقیه بچه‌ها رفتن بالا بخوابن، منو بالا هنوز داریم اینجا گپ میزنیم. سلامتی. اینم از فضای لابی هتل.
امشب دیگه میریم میخوابیم، از فردا صبح تور گروهیمون شروع میشه. صبح شده اومدیم صبحونه هتلمون رو بخوریم و داریم دونه دونه همسفرامون رو میبینیم. یه سریاشون هم که اکثرشون هم از قبل میشناختیم. حالا ببینیم چیا دارن برای صبحونه. کلی گوشت‌های مختلف، البته این یکی که خوکه، موزای سرخ شده و تملس، پاپارینا، یه غذای پرویی، پیراشکی پرویی، تخم مرغ با سالسا و تخم مرغ بدون سالسا. اتوبوس تورمونم اومده دنبالمون اینجا. همه ساکماکا رو گذاشتیم تو اتوبوس که حرکت کنیم برای شهرگردی. حالا با همسفرمون هم آشنا بشیم. آقای دکترم که اینجا، دکتر حمید، از سفر مصر و مراکش در خدمتشون بودیم. خیلی خوشحالیم باز ببینیم. قربونتون. اینا رو ببین، بچهای پرویی. آخه لباساشون خوشگله. اولین مقصد تورمون دوباره این مجسمه عشق. اومدیم یه سر تو این پارک بگردیم، اونایی هم که هنوز نیومدن ببیننش. اینم همسفرامون که به زودی باشون آشنا میشین و یه راهنمای محلی هم داریم الان. کیان چطوری؟ خوبی؟ آقا کیان هم که از مصر و مراکش احتمالاً یادتون باشه. شهر لیما و این ناحیه علاوه بر اینکه پایتخت تاریخ و تمدن قاره آمریکاست، مرکز فرمانروی اسپانیایی‌ها تو کل آمریکای جنوبی هم بوده و ساختمونی که ازش این فرمانروی اتفاق میفته یه ذره بالاتر از اینجاست که بعدش میریم میبینیم. اول از همه اومدیم اینجا میدون سن مارتین. این مجسمه یادبود سن مارتین، کسی که توی آزادسازی کشورهای آمریکای جنوبی از اسپانیا نقش اساسی داشته. قبلا که رفته بودیم کلمبیا راجع به سیمون بولیوار صحبت کرده بودیم که از بوگوتا بلند شده بود. اونجا گفتیم که از میدون بولیوار وسط بوگوتا سیمون بولیوار بلند شد و یه سخنرانی کرد و از همونجا دیگه جنگ‌های آزادسازی آمریکای جنوبی شروع شد. از طرفی توی ناحیه جنوبی قاره آمریکا این شخص سن مارتین بود که داشت می‌جنگید برای آزادی. توی ناحیه آرژانتین، شیلی و اوروگوئه ایشون نقش اساسی رو داشت. توی ناحیه شمالی‌تر کلمبیا، ونزوئلا، اکوادور سیمون بولیوار نقش اساسی رو داشت. پرو نقطه خیلی استراتژیک‌تر و حساس‌تری بود به خاطر اینکه اصلا فرمانروی اسپانیا از این ناحیه بود. اینجا بین این دو ناحیه جنوبی و شمالی هم قرار داشت و هر دوتای این شخصیت یه جورایی با هم دیگه متحد شدن و نقشای متفاوتی ایجاد کردن که بتونن این آزادسازی رو به اتمام برسونن و پرو رو هم بتونن آزادیشو از اسپانیا به انجام برسونن. از اینجا میریم وارد پلازا د آرمز میشیم که میرسه به قصر سابق وایسروی که همچنان الانم محل حکمرانی رئیس جمهور پروه. یعنی قدیما محل حکمرانی اسپانیا توی کل قاره آمریکای جنوبی بوده، بعدن اون ساختمون خراب شده و الان بازسازیش کردن، رئیس جمهور از اونجا حکومت میکنه. میریم اون سمت اونجا رو ببینیم. و امروز هم دیگه با همسفرای عزیزمون هستیم، به 20 نفری دوستان عزیزمون. شما از؟ سلام، آنگینه هستم از گلندل، لس آنجلس. سواک از گلندل، لس آنجلس. خیلی خوشحالیم که در کنارتونیم و دیگه همینجوری دوستای عزیزمون هم دوباره هستن. و شما از کجا آمدید؟ من از سان فرانسیسکو. خیلی خوشحالیم در کنارتونیم. در حسابی بهمون خوش بگذره در کنار شما. خب دو تا دیگه از دوستای عزیز و همسفرای خوشگلمون. خوبی؟ از کجا اومدید؟ مرسی، ما از سن خوزه اومدیم. سن خوزه. خودتون معرفی کنید. نازنین هستم. من اردوان هستم. خیلی خوشحالیم که می‌بینیمتون. شما هم همینطور آقای محترم. قراره حسابی خوش بگذرونیم. همه خوش سفر و خوش انرژی ان. خیلی هیجان دارم که با بچه‌ها بیشتر آشنا بشیم. در ضمن به خاطر اینکه اینجا دو تا آزادساز داشته، علاوه بر این سن مارتین که اینجا میدونش رو ساختن، دقیقاً روبروش تو همین میدون هتل سیمون بولیوار هست که الان میریم داخل هتل سیمون بولیوار رو هم میبینیم. اینجا یه هتل 100 ساله است که به افتخار آزادساز دومشون ساختن. حالا میریم داخل هتل سیمون بولیوار رو ببینیم، اون ناجی دوم آمریکا جنوبی.
اینجا الان کلی برندهای مختلف از این مشروب پیسکوشونه که تو این مدت همش این پیسکو ساور رو که در واقع این عرقه رو با چیزای ترش قاطی میکنن خوردیم و اینجا توضیح داده که چقدر این نوشیدنی براشون قدمت و ارزش داره، در حدی که از شیشه های مختلفش اومدن موزه درست کردن توی این هتل بولیوار. اینجا هم تصویر شهر کارالو گذاشته که گفتم شهر 5000 ساله 3-4 ساعتی لیماست، قدیمی ترین شهر قاره آمریکا. اینجا هم حتی هرم بوده توی این قدیمی ترین شهره. الان هم داریم توی خیابون اتحاد راه میریم که اون میدون رو وصل میکنه به ساختمون قصر ریاست جمهوری یا قصر سلطنت سابق. در واقع برای راحت کردن تجارت بین این دو قسمت شهر این خیابون ساخته بودن. اینجا الان کلیسای جامع مرسد، یکی از مثالای خیلی خوب معماری باروک اروپایی که توی لیمای پرو وجود داره. معماری باروک در واقع این سبک نمایشی و پرزرق و برق و حماسی و پرجزئیاته که تو قرن 17 و 18 اروپا خیلی مرسوم شده و به اینجا هم رسیده. می‌بینین که چقدر نقش و نگاراش جزئیات داره و پیچیده است و در کل هدف از این سبک از معماری به نمایش گذاشتن و به رخ کشیدن قدرت اون حکومتیه که ساختن اینا رو فرمان داده. داخلش هم به خاطر اون زرق و برق و طلاکاری که داره قدرت اقتصادی و کلا توانمندی طراحی و استفاده از طلاکاری اون سازنده ها یا اون دولتی که پشتش هست رو نشون میده. دور تا دور این کلیسا همینجوری این طرح‌های پیچیده و با جزئیات رو میبینیم. روبروی این کلیسای مرسد هم این ساختمون بانک اینترنشنالشونه. ببین چه طرح قدیمی باحالی گذاشتن برای این بانکشون. این هم دیواره این طرفی این بانک اینترنشنالشه. این طرف هم مثل که گفتن یکی از ساختموناش وزارت خارجه است. آقا ما میخوایم یه دونه از این کله‌های لاما برداریم بذاریم رو سر کیان. نه بیا بیا آخرش همین لامای رفت سر خودم. این بچه ها همینجا دارن لاما میگیرن، وای نمیستن که برسیم به ماچا پیچو. ببینم لامای شما رو، خیلی خوشگله. چقدر پاهای ورزشکارانه‌ای داره. خیلی خوشگله. اینا خیلی باحاله. این گلا باز میشن بعد بسته میشن. نه راست میگه، سانفلاورش خوشگل تره. اون صورتی هم قشنگه. چه آخه جفتش خوشگله. سربازا اومدن، الان رژه سربازا شروع میشه. ببینم از رژه سربازان پرویی. چه نگاه کنی؟ این کیان پسر خوشگلمون برامون ببین چی گرفت. حالا اومدیم میدون اصلی لیما به اسم پلاسا د آرماس. اینجا کلیسای جامع لیما رو می‌بینیم و این طرف کاخ ریاست جمهوریه که در گذشته قصر وایسروی بوده، قصر نایب سلطنه اسپانیا بوده. در واقع شاه اسپانیان یه دونه نایب داشته توی آمریکای جنوبی که از داخل اینجا حکومت می‌کرده به کل آمریکای جنوبی. البته این ساختمون همون ساختمون نیست، خراب شده و دوباره ساختنش و امروزه به عنوان ساختمون اصلی دولت پرو استفاده میشه. این میدون اصلی دور تا دورش ساختمونایی هست که حالا بیشترشون توی قرن 20 ساخته شدن، چون که توی یه زلزله قبل از اون کل این ناحیه اکثر ساختموناش تخریب میشه. ولی اون فواره‌ای که اون وسط یکی از تنها اثرایی که از دوران قدیم مونده، توی قرن 16 ساخته شده بوده. این کلیسای جامع هم اولین بار به سبک رنسانس ساخته شده. بعدش یه قسمت‌های مختلفش که خراب شده، بازسازی شده، سبکای جدیدتر هم توش آمیخته شده. یعنی داخلش بری کلی تزیینات باروک داره، برجاش
سمت نئوکلاسیک بیشتر. این هم کلیسای جامع اصلی لیما. و یه نکته جالب دیگه راجع به هر دو تا این ساختمونا، هم کلیسای جامع، همین ساختمون ریاست جمهوری یا قصر وایسروی سابق، اینه که جفت اینا رو اومدن روی ساختمونای مهم اینکاها که قبل از اینکه اسپانیایی‌ها بیان اینجا بودن ساختن. در واقع اینجا قصر نماینده اینکاها توی ناحیه لیما بوده، چون اینکاها خب اصلش توی ماچو پیچو توی کوسکو بوده که بعد از این داریم میریم ببینیم، ولی توی ناحیه لیما هم یه نماینده داشتن، کل این نواحی رو گرفته بودن و اون شخص در واقع از اینجا اداره می‌کرده این ناحیه رو. بعد اومدن قصر اون شخص رو تخریب کردن و روش قصر نایب السلطنه اسپانیا رو زدن و این کلیسا رو هم اومدن روی یه معبد مهم همون اینکاها اونو تخریب کردن، اینو روش ساختن. یعنی کلا می‌خواستن بیان فرهنگ و تاریخ خودشونو کلا جایگزین اون چیزی که از قبل بوده بکنن. توی همین میدون اصلی کلی از جشن‌ها، تظاهرات‌ها، دور همی‌ها، مراسم کلا همینجا برگزار میشه، چون که میدون اصلی شهره و همینطور که می‌بینین از الان یه درخت کریسمس هم زدن اینجا برای کریسمس که حدوداً 1.5 ماه دیگه است از تاریخی که ما الان اینجاییم. اینجا هم دارن کلی تزیینات و دکوراسیون رو بنا میکنن، به خاطر همین اصل این قسمت رو بستن. هنوز ملت منتظرن که اینا بیان گاردای این قصر رو عوض کنن، ولی اصلا آن تایم نبودن، کلی طول دادن، کلی اینجا منتظر موندیم، آخرم نیومدن. اینطور که میگن ایشون رئیس جمهور اومده الان اینجا وایساده، هم دارن بهش توجه میکنن. آره واقعا خودشه. چرا بیاد بیرون؟ یعنی هر روز میاد بیرون؟ نه امروز یه خبری هست رئیس جمهورشون اومده بیرون. خب عکسش هم چک کردیم، جدی ایشون حوزه خیری رئیس جمهور پروه که اینجوری اومده با زیر شلواری به قول بچه‌ها وایساده بیرون. اینم باستانی ترین اثر این میدون، تنها اثری که تخریب نشده توی زلزله. این کلیسایی که این مراسم فوق‌العاده جذاب جلوش برگزار شد، کلیسای سان فرانسیسکوه که یکی از آثار خیلی معروف اینجاست. الان می‌خوایم بریم داخلش ببینیم، ولی چقدر خوش موقع اینا دقیقاً اومدن جلوی همینجا یه همچین برنامه‌ای رو برامون اجرا کردن. حالا دلیل اینکه این کلیسای سان فرانسیسکو بین این همه کلیسا انقدر مهمه اینه که یه جورایی قلب تپنده تاریخ استعمار اسپانیاست و یکی از باشکوه‌ترین یادگاری‌های اون دورانه. نسخه اصلیش تو سال 1530 اینا ساخته شده بود، ولی یه زلزله تو قرن 17 خرابش کرد و این چیزی که الان می‌بینیم تو قرن 17 ساخته شده بود. معماری باروک اسپانیایی خالص، پر از تزیینات پیچیده که قدرت امپراتوری اسپانیا رو به نمایش بذاره. و این فقط یه کلیسا نبود، یه مرکز مذهبی، علمی، هنری و حتی سیاسی بود. توی این تورمون اول کتابخونه باستانیش رفتیم که یکی از قدیمی‌ترین کتابخونه‌های قاره آمریکاست. اینجا هزاران نسخه اصلی از کتاب‌های قرن 15 و 16 و آثار نایاب از دوران استعمار نگهداری میشه. ضمناً این کلیسای سان فرانسیسکو اسمشو از آیین فرانسیسکن مسیحی میگیره و راهبان فرانسیسکن توی همین کتابخونه تعلیمات خودشون رو انجام میدادن. به سالن کورش رفتیم که تو بالای کلیسا یه سالن برای گروه کور ساخته شده. خیلی حس و حال قدیمی سرودای مذهبی اون دوران رو میشه کاملا اینجا حس کرد. الان داریم میریم زیر زمین. مثلا اینجا کجاست داریم میریم؟
والا یه زیرزمین قبرستونه. و در نهایت هم رفتیم شهر مردگان زیر این کلیسا که یکی از معروف‌ترین قسمتاشه، چون که در گذشته اعتقاد داشتن که اگه بیان توی کلیسا خاک بشن میتونن نزدیکتر باشن به خدا و یه جورایی انگار توی اون دنیا شرایط بهتری خواهند داشت. و یه جورایی من یاد داستان این مردمی افتادم که میرن توی نجف نزدیک حرم امام علی قبراشونو میخرن که بتونن تو قیامت نزدیکتر باشن به امام علی. خلاصه مسیحیای اینجا هم یه داستان مشابهی داشتن و الان میشه رفت و یه عالمه از اسکلت‌های همون زمان و همون زیر دید که البته خب الان درش آوردن یکم مرتبش کردن، ولی قشنگ میشه تمام این اسکلت‌ها رو دید. از یه زمان به بعد دیگه این کارو متوقف کردن به خاطر اینکه خیلی از این افرادی که میمردن از مریضی‌های مصری میمردن و افراد دیگه که میومدن اینا رو به خاک بسپارن ممکن بود این مریضی‌ها رو بگیرن. خیلی فضای تنگ و تاریکی بود و کلاً کار خطرناکی بود که بیان اینا رو این زیر خاک کنن. به خاطر همین دیگه این رسم از بین رفت، ولی سالها بعد این اسکلت‌ها رو الان در آوردن و میشه تو این فضایی که بهشون میگن کاتاکوم‌های زیرزمینی بری و این اثری که از اون دوران از تاریخ مونده رو ببینی. بیش از 25,000 نفر تو این تونل‌های زیرزمینی دفن شدن. استخونا به صورت هندسی چیده شدن و لابلاشون قدم زدن حس یک مستند تاریخی زنده رو القا میکنه و به خاطر همینه که این کاتاکوم‌ها امروزه یکی از مهمترین نمادهای تاریخ مذهبی و اجتماعی لیما هستن. اینجا یه سری چیزای شیرینی شبیه به حلوا هم دارن میفروشن، یکم کم شیرین تره. حلوای ذرته. حلوای ذرت. درسته. اینجا ایگلسیا د سانتو دومینگو، یک کلیسای دیگه که راهنمامون خودش خیلی دوست داشت، گفت خیلی باحاله اینجا. Basílica del Santísimo Rosario del Convento de Santo Domingo de Lima. نگاه کنین اینا با حجابای پرو هستن، فقط یه چششون مشخصه. جدی خیلی جالبه ها این مجسمه هایی که همشون شبیه چادریان. از چت جی پی تی پرسیدم میگه ربطی به تاثیرهای اسلامی توی پرو نداره، ولی نگاه چقدر کپ ایناییه که یه چشی چادرشون رو میگیرن و میگه ولی این هنر مینیمالیستیه که حالا ریشه در فرهنگ باستان پرو و حتی مومیاییایی که توی اهرام پیدا کردن داره. خیلی جالبه. خب دیگه رسیدیم به پایان قسمت لیمای سفرمون. داریم میریم سوار اتوبوس بشیم و بریم سمت مقصد بعدی. ببین چه فرودگاهش قشنگه، رستوراناش خیلی تم باحالی داره. کوباییای اصیل موهاشون رو اینجوری از پشت میبافن. خسته نباشی. کیان که نذاش من بخوابم. همش گفت عکس گربه‌هاتو ببینم. تا آخر داشت گربه‌ها رو می‌دید. بعد میگفت 20 میلیون دلار میدم ازت بگیرم. 18 نفر، چند نفر؟ 19 نفر مسافر بودیم. هیچ دوتایمون کنار هم نبودن. همه رو رندوم گذاشته بود. فقط نیکا و کیان شانس آوردن کنار هم بودن. می‌خواستیم عوض کنیم، هم میگفت نه اصلا نمیتونین عوض کنین. اگه می‌خواستیم با هم باشیم بعد از اول پول میدادید کنار هم می‌خریدیم. خلاصه ولی یه ساعت بود دیگه رسیدیم و میریم برای
ادامه مسیر در کوسکو در ولاگ بعدی. و همینجا دیگه ولاگ به پایان میرسونیم. امیدوارم که از دیدن این ولاگ هم لذت برده باشید و یه لایک از کانالمون حمایت کنید. ولاگ بعدی قراره یه مینی ولاگ از تور غذاخوری توی لیما باشه، پایتخت غذاخوری قاره آمریکا، و بعد از اون با ما همراه باشید توی کوسکو و ماچو پیچو، یکی از عجایب هفتگانه دنیاست. بعد از اون هم میریم جنگل‌های آمازون توی یه ولاگ دیگه. پس با ما همراه باشید در ادامه مسیر تا ولاگ بعد. بدرود.